اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. انسان امروز در یک سوسایتی زندگی مونه که اگر کم ذره دقت کنی اطرافیای خو مهمترین مسئله که در نظر از من سوسایتیز، من فیملیز و من دوستا، من گروه ها است او مسئله اخلاقیات. مسئله اخلاقیات که اگر رعایت شونه، اگر فولفیل شونه، یعنی طرفش توجه داده شونه، کانسنتریت شونه طرفشی، بسیاری از مسائل های مردم حل میشه. و من اخلاقیات یک چیزی که بسیار به نظر از ما ضروریه و طرفشی باید ما شما توجه بدیم، او مسئله توجه به خدا است. انسان هر چقدر رابطه خود خدا برقرار کرد، هر چقدر عشق حقیقی و عشقشی بزرگ بود، کلان بود، اما قصد که است از تکلیفای مردم، از گبای مردم، از نیش زبانهای مردم که اذیت منشره، ای دیگه تکلیف محسوس نمونه، پریشان نموشه، استراب ما بینش پیدا نموشه. لذا انسان که یک هستی که بسیار وسیع لامحدود است که دزو باید رابطه خود برقرار کنه و از مشکلات دنیا برشوده میتنه. امی است واقعا که قرآن مگه الا بذکر الله تطمئن القلوب، یعنی قلوب انسان ها فقط از یاد خدا اطمینان حاصل مونه، مطمئن میشه، یک سکون حاصل مونه. شما میگرین در من سوسایتی که افرادها را انسان در یک جایی یکو گپ زده یا یکو حرکتی انجام داده، میگنی که او را غلط رنگ میدن، موج مساله میزنن و اذیت مونه تو را. لیکن انسان اگر که خدا رابطه خود برقرار کنه، مشکلات شکسته حل میشه. او پشت و پناه انسان هسته. ما هم دوم در دوبی خب هر حال یک بیکگراند، یک میوزیک هم هسته، خب ما بعضم جایم دوم که آواز کمتر باشه، از وقت استفاده کنم، ویدیو جور کنم و بس اپلود کنی شیره که انشالله مفید ثابت شونه. لذا امیدوارم که یک معشوق حقیقی بزرگ را که او ذات خداوند متعال است، او را شما پیدا کنی که در زو رابطه خود برقرار کنی، که در زو وصل کنی تا مشکلاتی از ما حل شونه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.